آموزش امروز اکوکوک یه نون پنبه‌ای خوشبافت و خوشمزه است. از دستش نده. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. یه پیمانه آب ولرم، نصف پیمانه شیر ولرم، 2 قاشق غذاخوری روغن، 1 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه. با هم مخلوط کنید. دو و نیم پیمان آرد رو به تدریج اضافه کنید. یه قاشق چایخوری نمک بریزید و خمیر رو ورز بدید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. روی خمیر رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. پف خمیر رو بگیرید، روی سطح آرد بپاشید و خمیر رو با وردنه باز کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل قالب بذارید. روش رو بپوشونید و 20 دقیقه استراحت بدید. با یه زرده تخم مرغ خمیر رو رومال کنید. با چنگال وسطش چند تا فرو رفتگی ایجاد کنید. و با سیخ چوبی اطراف خمیر رو سوراخ کنید. به مدت 40 تا 60 دقیقه داخل فر با دمای 190 بذارید بمونه. به به، عجب نونی شد. اگه خواستید سطح رویی نون نرم باشه، بعد از فر یکم روشو بپوشونید. برای عصرونه درستش کنید که خیلی میچسبه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.